اگه میخوای کاپ بوستیر رو به همین تمیزی دراپه بکنی، آموزش امروز رو تا انتها با من همراه باش. سلام و عرض ادب. امروز میخوایم با هم کاپ تاپلکس یا بوستیه رو به صورت دراپه دیزاین کنیم. شما باید اول کاپتون رو روکش بکنید که من به روش کرفیله کاپم رو روکش کردم. اگر تمایل دارید میتونید آموزش رو در پست قبلی ببینید. نوارهایی به طول 20 تا 25 سانت و عرض 8 سانت از اریب 100% پارچه برش میکنم و میخوام روی کاپم دیزاین بکنم. این کار باعث میشه که کاپ من دراپه هاش هیچ وقت به هم نخوره. دقت کنین از قسمت CF کاپ کمی متمایل به پایین من شروع میکنم و نوارها رو فیکس میکنم. سوزن میزنم به صورتی که 2-3 میل بیشتر از کاپ نگیره، چون اگر شما سوزن رو طوری بزنید که به حالت رفت و برگشتی توی کاپ فرو بره، باعث شکستگی کاپ و در نتیجه کثیفی دراپه‌مون میشه. از قسمت پهلوی کاپ من همه رو به سمت بالا میخوام متمرکز کنم نوارها رو. دقت کنیم که چه کار میکنم. نوار رو در حدی میکشم که روی کاپ سوار بشه، نه خیلی کشیده بشه و نه خیلی شل باشه که بخواد به مرور بیفته. من یکم قسمت CF رو میارم پایین که حالت اریب مانند کاپ رو حفظ بکنم. دلیل اینکه به صورت اریب دارم نوارها رو فیکس میکنم این هست که هر چقدر شما کشیدگی در دیزاینتون داشته باشید، باعث خوش فرم دیده شدن سینه شخص میشه. در حین اینکه نوار دوم رو دارم فیکس میکنم، حواسم هست که سوزن زیر کار نمونه. ببینید الان نوار دوم رو طوری دارم فیکس میکنم که روی انتهای نوار اول رو بپوشونه، یعنی لبه‌ای که پایین نوار داریم پوشیده بشه و حالت پاکدوزی و تمیزدوزی کار هم داره انجام میشه. فاصله ها در CF کاملا سلیقه‌ای هست، بستگی به این داره که شما تراکم دراپه رو چقدر بخواید در نظر بگیرین که روی کاپ سایز نورمال میتونین 4 تا 5 تا نوار رو به همین صورت فیکس بکنین. در قسمت نوک سینه حواستون باشه که کشیدگی زیاد ایجاد نکنین که از قسمت نوک سینه سر نخوره نوار. به همین ترتیب کار رو ادامه میدیم. حواسم هست که خیلی کار رو نمیکشم. ببینین کل نوار اریب روی سطح کاپ داره به صورت طبیعی فیکس میشه و اصلا نیاز نیست که شما هیچ بستی بین نوارها بزنید اگر فشار و کشش رو رعایت کنید. تا انتها باید پیش برید، یعنی شما همه پهلوی کاپ سینه رو دقت کنید، تمام نوارها در یک سطح دارن در یک نقطه متمرکز میشن. نوار آخر رو هم باید بزنید در این روش. به این صورت نیست که بتونید وسط کار دراپه رو رها بکنید، باید تا انتها در فضای زاپاس کاپ تاپلکسمون یا بوستیرمون ما نوارها رو روی کاپمون کاور بکنیم تا نهایت تمیزی در نتیجه کار دیده بشه. برای نگه داشتن این نوارها ما باید یک دوخ در فضای زاپاس کاپمون بزنیم. به صورت معکوس این کار رو باید انجام بدیم، به این دلیل که فشار پایه چرخ باعث نشه که دراپه های ما به سمت پایین تمایل پیدا کنن و فرم اصلی خودشون رو از دست بدن. روی خطی که من روکش کرفیله رو انجام دادم دارم با دستم لمس میکنم و دوخت رو در هر دو سمت کاپ میزنم. طرف مقابل هم باز هم به همین جهت، یعنی به صورت معکوس این کارو میکنم که دراپه ها به سمت پایین متمایل نشن. این نکته خیلی مهم هست و بعضن پیش میاد که بهش توجه نمیکنه.
بعد از اینکه دوخت کردیم حالا میتونیم اضافات نوارهای اوریبمون رو به اندازه همون زاپاسی که داریم سبک بکنیم. بستگی به این که شما میخواین به چه روش این کاپ رو در کرست و بوستیه سوار بکنید میتونید همین الان پاکدوزی لبه پایین کاپ رو داشته باشید، یعنی قسمت یو رو میتونید با نوار اوریب به این صورت دوخ بزنید و یا نه زمانی که به بوستیر وصل کردید میتونید با بوستیر با هم یک پاکدوزی براش انجام. ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودی. حتما کانال رو سابسکرایب داشته باش، زنگوله پیج رو فعال کن تا آموزش های 0 تا 100 تخصصی کانال من رو از دست ندید. حتما بعد از انجام کار یک بخار به کاپ بدین تا دراپه ها به حالت طبیعی روی کاپ سوار بشن. اگه این آموزش رو دوست داشتی برای دوستانت هم ارسال کن.